بسم الله الرحمن الرحیم. خداوند مبارک. کار شهرک صنایع غزنوی دوباره آغاز گردید. کار این شهرک که از حدود 2 سال به این طرف به نسبت مشکلات مالی متوقف بود، از سوی وزیر شهرسازی و شمار از مسئولان حکومتی رسما آغاز گردید. سید سعادت منصور نادری وزیر شهرسازی در مورد گفت: بیشتر از 2300 آپارتمان شما فعلا در این پروژه شاهدش هستین و در حدود 1400 آپارتمان دیگر در پروژه دیگه ما است. ما امیدوار هستیم که در ظرف همین 5 سال که اقساط ازی است، این 5 سال مد نظر گرفته شده، ولی اگر سهولت ایجاد شود ما میتونیم که کار سرعت بدیم. چیزی که بر ما مهم است اعتماد مشتری است. با گفته آقای نادری در شهرک صنایع غزنوی حدود 70 شرکت سرمایه گذاری کردند. این شهرک که کار آن امروز دوباره آغاز گردید در ساحه قصبه شهر کابل موقعیت دارد. مسئولان وزارت شهرسازی میگویند روند فروش آپارتمان های این شهرک آغاز شده و مردم می توانند با پرداخت اقساط 5 ساله از این آپارتمان ها مستفید شوند.